بسم الله الرحمن الرحیم و من کلام الله صلی الله علیه و آله المجالس بالامانه. یک کلمه کوتاه و در دل اون یک مضمون فراگیر و تأثیرگذار در وضع زندگی اجتماعی. مجالس با امانت همراه باید باشد. یعنی شما با دوستتون نشستید، دارید حرف میزنید، بعضی از مطالب هست که انسان ممکنه در یک جلسه‌ای با دوستانی در میان بگذاره، حاضر نباشه این مطلب رو در ملأ عام به همه مردم بگه. اگر چنانچه این مطلب به وسیله دوستانی که در اون جلسه هستند پخش شد، اعلام شد، اینجا اونجا گفته شد، به قول معروف رایج در این زمان افشاگری شد، که نوع افشاگری یک ارزشه، افشاگری میکنیم. اگر اینجور شد برخلاف مقصود گوینده عمل شده، به خصوص در اون هنگامی که اون حرف یا اون گوینده حساسند. حرف حساسی است یا گوینده حساسی است که حرف از زبان او وقتی نقل بشود تأثیرات بیشتری خواهد داشت و اگر مخرب باشه اون تأثیرات مضاعف خواهد شد. یا زمانه این چنینی است که وقتی حرفی پخش شد آثار سوئی میبخشه. این الان مبتلا به همه ماست. جلسه خصوصی حساسی رو تشکیل میدن، تأکید میکنند که حرف بیرون این جلسه نرود. بعد از 2 ساعت 3 ساعت انسان میبینه که این حرف همینطور توی سایت ها و توی زبان ها و یه خورده زیادی و یه خورده کم و یه خورده تحریف و اینا آمد. المجالس بالامانه. باید عادت کنیم که هرچه شنیدیم رو نباید بر زبان آورد. این فضای جامعه رو فضای بیماری میکنه. فضای جامعه میشود فضای بیماری. اینایی که عرض میکنیم اینا چیزایی است که بایستی هم خود ما رعایت بکنیم هم به دیگران بگیم رعایت بکنن.